ویکتور لوستیک یک کلاهبردار حرفه‌ای بود. اون یک جعبه ساده رو به عنوان دستگاه چاپ پول به افراد ساده‌لوح بسیاری فروخته بود. کسانی که فریب می‌خوردن با وجود شناختی که از لوستیک داشتن ترجیح میدادن ساکت باشن و به پلیس شکایت نکنن. ولی کلانتر ریچاردز از اوکلاهوما کسی نبود که به سادگی اجازه بده کسی $10,000 ازش ببره. یک روز صبح لوستیک رو در هتلی در شهر شیکاگو پیدا کرد. لوستیک وقتی صدای ضربه در رو شنید اون رو باز کرد، اما یک لوله تفنگ در مقابلش دید. ولی در نهایت خونسردی گفت مشکلی پیش اومده؟ کلانتر فریاد کشید اومدم تا تو رو بکشم. تو با اون جعبه لعنتی از من کلاهبرداری کردی. لوستیک طوری رفتار کرد که انگار گیج شده. یعنی میگید جعبه شما کار نمیکنه؟ کلانتر گفت خودت خوب میدونی که این جعبه کار نمیکنه. لوستیک گفت ممکن نیست کار نکنه. مطمئنید که درست ازش استفاده کردید؟ کلانتر گفت من همون کاری رو کردم که خودت گفتی. بحث میان اونها آرومتر شد و کم کم لوله تفنگ پایین اومد. بعد لوستیک به مرحله دوم بحث وارد شد. اون پشت سر هم کلمات عجیب و غریب و مبهمی درباره کارکرد جعبه میگفت و کلانتر به مرور دچار شک و دودلی شد. لوستیک گفت میخواید همین الان پولو به شما پس بدم؟ امکان نداره شما ضرر کنید. کلانتر بدون تردید حرف اون رو قبول کرد. لوستیک برای اینکه اون رو راضی کنه 100 اسکناس $100 به دستش داد و گفت امیدواره که در شیکاگو آخر هفته خوبی رو داشته باشه. کلانتر که آرامش خودش رو پیدا کرده بود راضی و خوشحال از اونجا رفت. لوستیک هر روز روزنامه ها رو زیر و رو میکرد. در نهایت یک روز چیزی که به دنبالش بود و پیدا کرد. یک مقاله کوتاه درباره دستگیری و محاکمه کلانتر ریچارد. اون رو به خاطر حمل اسکناس‌های جعلی گرفته بودن. در نهایت لوستیک بازی رو برد و کلانتر دیگه نمیتونست مزاحم اون بشه.